دلار امروز شده 45,000 تومان. انتظار اینو نداشته باش که دلار بخواد یه دفعه 30,000 تومان 20,000 تومان بشه. اگه بخوای زندگی خودت رو عوض بکنی، باید یه درآمد دلاری برای خودت ایجاد بکنی و بهترین راه برای ایجاد این روش اینه که از طریق فضای مجازی و اینستاگرام با روزی 1-2 ساعت فعالیت بتونی یک کسب و کاری رو برای خودت ایجاد بکنی. اگه به دنبال ایجاد یک کسب و کار اینترنتی هستی، من قدم به قدم میتونم اینو بهت نشون بدم. تنها کاری که باید بکنی اینه که از طریق دایرکت به من پیغام بدی و آموزش‌هایی رو که من برات میفرستم در قدم اول اونها رو با دقت تماشا بکنی و بعد از اون در صورتی که طرز تفکرمون اگه مثل هم بود، اون موقع میتونیم با همدیگه همکاری کنیم. اینو فراموش نکن. این اولین و آخرین رکود اقتصادی نخواهد بود. 3 سال دیگه، 5 سال دیگه، 10 سال دیگه دوباره یه رکود اقتصادی خواهد اومد. اگه از الان کاری نکنی، دوباره در رکودهای بعدی وضعیت بدتر خواهد شد.